عرض ادب و احترام، امیدوارم خوب باشید. با یک موضوع بسیار مهم و به نظر من مهمترین موضوع در تریدینگ در خدمتتون هستم. مدیریت سرمایه و مهندسی پاس کردن پراپ فرم. حالا پراپ فرم چیه؟ بچه‌ها یه سری از شرکت ها میان بر اساس ریسک که شما میکنید یه سری قوانینی تعیین میکنن و به شما حساب یا چالش میفروشن و این چالش ها رو اگر بتونید پاس کنید یه حسابی بهتون اعطا میشه و در اون حساب میتونید ترید بکنید. حالا هر پراپ فرم یا هر شرکت قوانین خاص خودشو داره، ولی معمولا این سه قوانین مشترک هم دارن. حالا شما اگر سود بسازید درصدی از اون سود رو به شما به عنوان پاداش میدن. پس توی تریدینگ، توی قرن 21، توی در حقیقت این بره از زمان شرکت هایی هستن که این فرصت رو بدن که بتونید پیشرفت سریعتری بکنید. یادمه وقتی من خودم این کار رو شروع کردم همین شرکت هایی نبودن، بنابراین شما یه سری شرایط خاص رو دارید که بتونید پیشرفت بکنید. حالا پاس کردن این پراپ فرم ها مدیریت سرمایه بسیار جدی رو باید براش بچینیم و انجام بدیم. یه سری قوانین خیلی ریاضیاتی و احتمالاتی داره که باید حتما ما سیستم خودمون رو بشناسیم. در حقیقت ما قرار نیستش که یک استراتژی برنده داشته باشیم، باید یک بازی برد بچینیم، بازی که احتمالات اون رو برنده میدونه. نه اینکه ما بگیم آقا ما مثلا وین ریت بالایی داریم، بسیار تریدر خوبی هستیم، تکنیکال خوب بلدیم. نه، ما باید بتونیم با درست و غلطی که انجام میدیم یک سیستم برنده داشته باشیم. برای همینه که اکثر کسایی که تو این چالشات شرکت میکنن فیل میشن، چون تکیه میکنن روی تکنیکال، روی معاملات برنده. اصلا فکر نمیکنن آیا میتونه سیستم با همون معاملات برنده این چالش رو پاس کنه یا نه. من اینجام که کمک کنم همین چالش ها رو بهتر پاس کنیم، همین که یه سیستم مدل سرمایه حرفه‌ای رو برای خودتون بچینید. چرا اکثریت افراد رد میشن؟ اصلا چی میشه که تو این پراپ فرما اکثریت افراد رد میشن؟ ببینید بچه‌ها، یکی از موضوعات بی‌انضباطیه. یعنی اون پلن مکتوبی که دارن ازش خارج میشن. یعنی میاد سیستم رو میچینه، همه چیشو در حقیقت میدونه، ولی اجرای درست نمیکنه. دومین موردی که هست، اون ریسکی که انجام میدن با اون قوانین اون چالش نمیخونه. مثلا چالش میگه که آقا شما در آن واحد میتونید 2% ریسک کنید، اون تریدر میاد 2.5% ریسک میکنه و به راحتی حسابش رو از دست میده. مهمترین علت عبور از درادان هم همتون میدونید. اون افت حسابی که دارید یه حدی براش قائله، میگه روزانه مثلا 5%، در کل 12%. شما درست تریدر خوبی هستی، به خاطر حالا بی‌انضباطی لحظه‌ای، به خاطر شرایط مارکت، به هر دلیلی از اون درادان عبور میکنی و حسابت رو از دست میدی. ما قرار نیستش که ما اینجا برنده باشیم، پیش بینی کنیم پراپ چی میشه، این ماه تریدمون پرسوده کم سوده. ما باید بتونیم با یک احتمالات خوبی، با یک دست بازی خوبی بقا داشته باشیم و بعد سود بسازیم. پس اول بقا، بعد سود سازی. و چی بقا رو تضمین میکنه؟ سیستم مدیریت ریسک درست. توی این چند جلسه‌ای که قرار به این مبحث بپردازیم، ما چند چیز رو میخوایم با هم توضیح بدیم که آقا اصلا ساختار این چالش ها چیه. دو اینکه آقا چجوری میتونه سیستممون برنده باشه، آیا به نرخ برنده، بازنده و کلیت سیستم ما در حقیقت بستگی داره یا المان‌های دیگه هم دخیله. بعد یه نوع سیستم مدیریت ریسک بر اساس آمار احتمالات برای هم میچینیم، مهندسی معکوس رو تست میکنیم، روانشناسی چالش و روانشناسی ترید رو با هم بررسی میکنیم و نوع رفتار با یک چالش، چه در پاس کردن چه در انتها که حسابو گرفتیم هم با هم بررسی میکنیم. پس خیلی این قضیه
طولانی خواهد بود و یه در حقیقت لکچر کامل خواهد بود که بتونید سیستم خودتون رو بچینید. خب شما اولین نکته‌ای که باید در نظر بگیرید اینه: پراپ دشمن شما نیست، ریسک منیجر شماست. هر قانونی که داره شما رو آزار میده دقیقاً همون قانونیه که از نابودی حسابتون جلوگیری میکنه. یعنی کمک میکنه تریدر منظمتر و بهتری بشید. سخته ولی شما رو تریدر بهتری میکنه. خب اولین قانون چیه؟ دیلی درادان. میگه آقا تو هر روز چقدر میتونی افت حساب بدی. خب این چه فایده ای داره؟ بله شما میگن 5% در روز مثلا افت حساب میتونی داشته باشی. این خودش یه ترمزه که تو یه روز نه حساب بهتر کنی. یعنی شما اگه بدی قانون رو میبینید که حساب از دست میدید، خوبیش هم ببینید. مکسیموم درادان یعنی کلن چند درصد نسبت به اون حسابی که میخری از دست بدی چالش از بین میره. مثلا حساب $100,000 اگر مکسیموم درادانش رو 12% تعیین کنن، شما حسابتون تو هر تعداد روز به $88,000 برسه حساب از دست میدید. و این یه حدیه برای اینکه دقیقا قانون تعیین کنن که چی جوری میخواید ترید کنید و این حدیه که ثابته. یه سری پراپ ها یه سری قوانین دارن که تریدر شانسی رو حذف میکنن. تریدر خبری، خب، یا تریدرهایی که میان تعداد ترید زیادی رو باز میکنن، به اصطلاح میگن تیک تریدینگ. یعنی میان مثلا چند تا پشت هم باز میکنن بعد میره تو سود به حساب پاس میشه. اینا رو داره. حالا بستگی به اون پراپه. یه قانون دیگه که بنظرم قانون خوبی هم هست، مینیمم تریدینگ دیز. یعنی که شما حداقل چند روز بعد ترید کنید که حساب پاس بشه، نه یا یه پوزیشن بزنی حساب پاس شه بهت در حقیقت اون چالش رو پاس کنی و بهت حساب بدن. شما باید بتونی تو چند روز این کار رو انجام بدی به اون هدف برسی. برای اکثر چالش ها 3 روزه فکر میکنم شرکت ها. این باعث میشه که شما با یه ترید پوریست نه حساب رو پاس کنی و مثلا قانون خیلی خوبیه. یه سری در حقیقت پراپ ها هم اومدن یه سری قوانین گفتن در زمان اخبار ما یه سری محدودیت قائل میشیم که شما نه یه تریدی بزنی با خبر، مثلا نیم ثانیه قبل خبر بزنی، با خبر بزنه تیپی تو، بعد تریدم پاس بشه. خب این هم یه سری پراپا دارن و جدیدن فکر میکنم همشون دارن این قانونو. این ساختار کلی چالش بود. کف استاتیک ثابته. یعنی چی؟ یعنی شما به هر روشی اول بری تو ضرر برسی به اون $88,000 که مثلا برای حساب 3,000 تایی گفتیم، یا بری تو سود بعد بیای به $88,000. این عدد ثابتی که حساب رو از شما میگیره. یه کفیه که میگیم کف تریلینگ. یعنی مثلا شما رفتی توی سود، اون 5% روزانه‌ای که بود بر اساس ریست اون روز حساب میکنن. فرضاً ابتدای روز بودی 100,000 تا، به 104,000 تا حسابت رشد کرد. روز دوم میخواید برید 5% اون $104,000 حساب میکنن. فکر نکنید $100,000 حساب دادن میاد 5% حساب میکنه میگه آقا 95 شد شما فیل میشی. نه، 5% $104,000 رو حساب میکنم. بنابراین هر چه حساب میاد توی سود، اون درادان روزانه شما بر اساس ایکویتی اول روز حساب میشه که تو پنلتون میزنه. توی سود رفتن خب یه خوبی داره، فاصلتون رو، حاشیه امنتون رو از اون فضای استاتیک، از اون عددی که حساب برای همیشه از دست میره در حقیقت زیاد میکنه و این به شما یک قوت قلبی میده. بنابراین قطعا پراپی که توی سود پاس کردنش راحت تره از زمانی که پراپی که وارد ضرر شده. همونطور که گفتم کف استاتیک تغییر نمیکنه. مثلا یه پراپی هست درادان 12%، یعنی 81 که منهای 12% میشه 88%. ضرب در بالانسی که خریدی مثلا $100,000 $88,000 تا برسی از دست میدی. حالا حسابت فرضاً رفته به $115,000 رسیده.
خب شما مثلا کفت 88,000 تا باشه یا مثلا توی مثال 90,000 تا باشه، 25,000 تا فاصله داری تا حسابو با قانون استاتیک فیل کنی. برای فضای تنفس بیشتری داری. راجع به درادان روزانه فرض کن حساب شما رشد کرده به 104,000 تا، 5% 104,000 تا رو افت کنی از دستش میدی. یکی از راهکارهای پاس کردن پراپ اینه که شما سوداتون رو توی هر روز سیو کنید و عجله نکنید برای اینکه در عرض 3 روز 4 روز بیاید اون حساب پاس کنید. این ساعت ریست سرور هم اون شرکت معمولا ساعت 0 به وقت ایسترن تایم هست که توی پنلتون میزنه. آقا یک از مهمترین چیزهایی که یه تریدر باید بلد باشه اینه که اج معاملاتی شنده. وین ریت یعنی درصد برد معاملاتی، 70%، 60%، 50%، 30%. اینم میگیم که چه جوری قرار وین ریت رو به دست بیاریم. آیا توی 20 معامله ببینیم، 100 معامله ببینیم، 200 معامله ببینیم. یه وین ریت از حسابت تا آینده بهتون یاد میدم چه جوری به دست بیارید. یه آرباری هم داری، یعنی سیستمت میانگین برداش چند برابر میانگین ضررش تو 100 مثلا معامله است. طبق این فرمول یه عددی اینجا میاد. این عدد اگر مثبت بود سیستم شما با هر وین ریتی که هست سوده خواهد بود. اگر منفی بود خودتون رو بکشید، پراپ پاس نمیشه. پس اج معاملاتی یا اکسپکتنسی مثبت هدف سیستم معاملاتی باید باشه. نباید روی تمرکز کنید پشت هم ببریم. ممکنه که یک سیستم با 35% برد معاملاتی با آر-بار 3، یعنی بردهای 3 برابر نسبت به میانگین ضرر، از یک سیستم 70% برنده ولی با آر-بار پایین امن‌تر باشه. چرا؟ چون تو حالت دوم یه ضرر سود 4 تا معامله رو میبره. برای اینکه بدونید آر با آری که لازم دارید که با اون وین ریت سر به سر باشید چنده، خیلی ساده است. وین ریتتون رو اینجا 1 منهای وین ریتتون کنید، مثلا 1 منهای نیم تقسیم بر نیم، این که وین ریتت بود میشه چقدر؟ 1. یعنی شما اگر سود و ضرر برابر باشه میانگینش تازه سر به سری. خب پس آر به آر بالای 1 حسابت رو میبره توی سود. یعنی مثلا اومدی گفتی وین ریت من 50%، طبق بررسی های من آر به آر بالای 1 حساب من رو میبره توی سود. برای این مثال فرضاً 14. اگر 1 منهای 14 کنم میشه 6 تقسیم بر 14 کنم میشه چقدر؟ 1.5. یعنی من اگر وین ریت هم 40% آر-بار سیستمم باید بالای 1.5 باشه که من سوده باشم. پس دیگه قرار نیست که وین ریت هم پایین باشه، آر-بارم هم پایین باشه. اینجوری میتونید به دست بیارید. حالا میریم سراغ اینکه چجوری باید وین ریت و آر-بار رو در بلند مدت به دست بیارید. یه مسئله‌ای که هست، ببین بچه‌ها، اگر شما نرخ بردتون 30% باشه، خب، و تریداتون هم آر-بار داشته باشه ولی اجتون منفی باشه به هر دلیلی، شما با احتمال 80% اصلا انقضا پیدا میکنه اون پراپتون. مثلا میگه آقا 30 روز فرصت داری پاس کنی، این انقضا پیدا میکنه. همین قضیه فرضاً برای یک نرخ برد 50% احتمال حذفتون با همین این اجتون اگر نیم در بیاد بر اساس وین ریت و آر-بار، احتمال حذفتون 0 میشه و احتمال پاس کردنتون 92% میشه. اینا ریاضیاته. خب اگر وین ریتتون 45 باشه، اج معاملاتیتون این فرمول 35 صدم فقط باشه، با احتمال 77% حسابتون رو پاس میکنید، با احتمال 23% زمانتون تموم میشه. کیس چالش هست مد زمان نداره و با احتمال 0% فیل میشید. اگه وین ریتتون 40% باشه و این
اجتون فقط 0.2 باشه با احتمال 48% پاس میکنید، با احتمال 52% انقضای زمانی دارید. حسابای بدون انقضای زمانی هم فیل نمیشن. بنابراین اج مثبت همه چیه توی سیستم. راجبش صحبت خواهیم کرد. یه نکته که باید حتما بدونید بچه، اج منفی، این اگر منفی بشه توی سیستمتون، سیستم مدیریت ریسک هم نجاتش نمیده، فقط دیرتر به شما ثابت میکنه که بازنده اید. آهسته و آبرومندانه منقضی میشید. یعنی این اج همه چیزه. مدیریت ریسک سیستم بازنده رو برنده نمیکنه. این اج نشون میده سیستمتون اصلا برنده هست یا نه. یعنی شما اگر اجتون منفی شد، هر چقدر روش مدیریت ریسک انجام بدید قرار نیست پیروز بشید، فقط دیرتر میفهمید بازنده اید. خب پس بنابراین این خیلی مهمه، خیلی مهمه. بریم سراغ ادامه. ببینید بچه، یه سیستمی که داریم میسازیم شاید سخت باشه، ریاضیات، از من بپذیرید. خب حجم نمونه، یعنی الان یه سیستم معاملاتی دارید بچه، زیر 100 تا نمونه نویزه. یعنی مثلا 20 تا نمونه 22% خطا داره، 30 تا نمونه 18% خطا داره، 50 تا نمونه 14% خطا داره، 100 تا نمونه 9% خطا داره. یعنی تازه بالای 100 قابل بحث میشه، باید 200 نمونه باشه. قابل اتکاش چنده؟ برای من 500 معامله. یعنی شما 2 سال معامله کنی 500 معامله داشته باشی برای سیستمت که با احتمال 5% خطا بگی آقا این سیستم من اج معاملاتی من مثبت یا منفیه. خب یعنی اگه کسی میاد با 20 تا معامله دمو میگه آقا من سیستمم وین ریت 60، باید بهش بخندی. نرخ برد واقعیش نیست. خب نرخ برد واقعی یه عددی داره بچه‌ها، برای هر کدوم از این تعداد معاملات یه عددی داره. خب حالا این اجی که ما داریم باید اعتبار سنجی بشه دیگه. دو نوع میتونه اعتبار سنجی بشه. یکی تو گذشته چارته، مثلا یه مفهومی دارید تو گذشته چارت میاید انجام میدید. این چیکار میکنه؟ بک تست دیگه، درسته؟ یعنی میاد در حقیقت میبینه که اون استراتژی اصلا کار میکرده. چی بهتون میده؟ یه نرخ برد بهتون میده، وین ریت میده، یه آر میانگین بهتون میده که یعنی سوداتون چند برابر ضرراتونه، و بدترین ضرر متوالی. این خیلی مهمه. یعنی چی؟ یعنی آقا من 200 تا معامله کردم توی بک تست، چند تا معامله پشت هم ضرر شد؟ بیشترینش چند تا بوده؟ 10 تا بوده، 6 تا بوده. چرا؟ چون اونجاست که شما از سیستم خارج میشین. حالا فوروارد تست رو نشون میده روی بازار واقعی یه سری چیزا. من میگم 50 تا. خب معامله باید روی بک تست بشه که بدونی که تو شرایط لایو مارکت قابل اجرا هست یا نه. خب این خیلی مهمه، خیلی مهمه. چرا؟ این باعث میشه که اون اج کاذب معاملاتی هم حذف بشه. خب وقتی میای لایو بازار سیستم رو اجرا میکنی، احتمالاً اجی که به دست آوردی میاد پایین. چون وین ریتت میاد پایین تر. اون دیگه واقعیه. یعنی من همیشه میگم 200 تا حداقل 100 تا 200 تا بک تست باید ثبت شده داشته باشی، 50 تا معامله کرده باشی حداقل. این تازه میتونی بگی که آقا من این اجم توی بازار ریل انقدره، 2 3 4. خب توی در حقیقت فوروارد تست یا لایو چارت شما باید اون حالت بد رویت هم بیاری. مثلا 5 تا معامله تو حالت بد روی بوده، نه اونا رو حذف کنی. چرا؟ چون دقیقا همون حالاتی که حساب آدم دست میده. یه تو حالت نرمال شدم حساب دست نمیده. خب بنابراین نه یا اونا رو از معاملات بازنده حذف کنی بگی خب من حالم خوب نبوده پس معاملاتم بد بوده. خب یه رشته ضرر تاریخی داری دیگه. مثلا اومدی 200 تا معامله تو بک تست زدی، 8 تا پشت هم ضرر شده، بیشترین حالت. خب ریسکت باید جوری باشه که 1.5 برابر اون رو تحمل کنه. یعنی چی؟ یعنی 8 تا ضرب در 1.5 کن میشه 12 تا. 5% در روز میتونی افت کنی. خب باید ریسک عددی
در نظر بگیری که اگر 12 تا پشت هم استاپ خوردی اون 5% نره. حالا یه عددی فکر میکنم دوربر 14 بشه. یه موقع از رشته ضرب تاریخ 5 ضرب در 1.5 میشه چقدر؟ 7.5. من این 5% رو تقسیم بر 7.5 میکنم. ریسکم میاد تو مایه های فکر میکنم 66 صدم اگه اشتباه نکنم. یعنی من ریسکم رو بر اساس 66 صدم باید در نظر بگیرم. چرا؟ اون بدترین حالتم که پیش اومد حساب از دست ندی. خب حالا توی اجرای معاملاتی این هزینه ها و کمیسیون ها اکسپرد هم که در حقیقت توی حالت ریل به دست میدن باید کم کنید دیگه. یعنی خودش میره تو حالت ضرراتون دیگه. مثلا شما درست $2000 سود کردید، $100 به عنوان کمیسیون برمیده، دست 1900 تا سود کردید که اون توی کرم معاملاتیتون میخوره. خب بریم سراغ بحث بعدی. ببینید یه قضیه‌ای که بهتون میگم اگه کسی اومد 20% گفت من برندم نمیشه بهش اتکا کرد. این داستان چیه؟ داستان اینه که شما کسی که میاد بهتون میگه 20 تا معامله من 70% 80% وین ریت داشتم، قابل اتکا نیست و همین میشه با 20 تا معامله اون عدده بین 30 تا 70 به دست میاد. با 100 معامله یه چیز دوباره 40 تا 60 به دست میاد. با 500 تا معامله یه بازه بین 45 تا 54% میتونه یک سیستم خوب به شما بده. ببین سیستمی که با 500 معامله 55% وین ریت بده بار خوب یه سیستم فوق‌العاده است. یعنی شما اگه فکر میکنید که بعد از 30 تا معامله سیستمتون 65% برد داره، احتمالا خوش شانس بودید. خب باید نمونه هاتون رو بزرگ کنید. ببینید چالش داشتن، پراپ داشتن، یک حالت سختگیرانه است، ولی من توصیه میکنم برای تریدینگتون هم این رو انجام بدید. حتی رو حساب واقعیتون میخواید بیزنس بسازید، میخواید با اطمینان بالا بیزنس بسازید، بنابراین بالای 200 نمونه یه نرخ اطمینانی میده. طبق ریاضی این نرخ میل میکنه بین این اعداد 45 تا 55% تو 500 معامله. بله هر چی میره عقب شما وین ریتتون بیشتر به نظر میاد، ولی میبینید تو 500 معامله وین ریتت اینجا میچرخه. یه توزیع نرماله. بنابراین پشت بازو گرفتن که من وین ریت 80 دارم، 70 دارم، 60 دارم شما رو از بازی حذف خواهد کرد. رشته زر متوالی که بهش تاکید کردم حتما پیش میاد، حتما پیش میاد. خب این قضیه چیه؟ احتمالی که 5 ضرر متوالی رو توی 100 تا معامله ببینی 80%. همینجا با اون فرمول معلوم میشه ریسکاتون باید چی جوری باشه. احتمالی که 7 ضرر متوالی ببینی در 100 معامله 30%. خب بنابراین 6 تا منطقه احتمالاً 6 تا رو با احتمال خیلی زیاد اکثر تریدرها میبینن. خب 600 و 1.5 میشه 9. 5% رو تقسیم بر 9 کنید، یعنی یه چیز دوروبره 0.5%. یه ریسک خیلی خوب میشه برای پراپ ها. خب برای این مدیریت ریسکی قرار بچینیم یه ریسک خیلی خوب میشه. حالا بعداً برس آربار توضیح میدیم که هر سیستم چه ریسکی رو باید ببینه. خب ببینید با احتمال 4% شما 10 تا ضرب متوالی میکنید، یعنی این عدد اینجاها میچرخه. 6 تا 7 تا 5 تا رو همه دارن، بین 6 و 7 میانگین. خب پس چی شد؟ ما باید یه جوری انتخاب کنیم ریسک اون که اون بدترین شرایط برای ما پیش اومد ما 1.5 برابرشون در نظر بگیریم که بتونیم خودمون حفظ کنیم. ببین تریدر زمانی که حالش خوبه حالش خوبه، حالش بد میشه حسابت دست میده. این میشه ریسک سیف پیدا کردن که المانهای دیگه هم داره. خب جلسه اول از مهندسی چالش پراپ تموم شد و ما قرار خیلی پیچیده شیم. به جرات میتونم بگم کامل ترین ویدیویی که میتونید راجع به پاس کردن پراپ سیستم مدیریت سرمایه ببینید و این افتخار ماست که ما اینو در خدمت شما قرار میدیم. تا قسمت بعد خدا نگهدارشون.